خانقاه من، بازار صابر. راستی فرزند من صورتکشی خوب است، خوب صورت می کشد، اما صورتش را در چه دیوار بیاویزد نمی داند. ما که دیواری نداریم، خانه بردوشیم. راستی من همچو پیری خسته می خواهم گذارم یک نفس، یک لحظه پشتم را به دیوار. هفت پشتی من که در گلخانه ها گلکاله می کردن به گل رفتند. گر به دیواری کسی خشکیده نقشی پنجه باقی است، نقشی پنجه آنهاست. هفت پشتم مردمی دیواری بودند، لیک در پشتم نه دیواری است نه دیوار. در وطن از شاعران یک شاعری زندانی من بودم، دیگران بودند شاعرهای زندانبان. جامعه من بوی زندان می کند تا حال، با چه صابونی بشویم جامعه خود را، با چه صابونی بشویم جامعه خود را. از خراشی سیم خورش دستهایم را اگر بستم، چون ببندم این درونی پرخراشم را، چون ببندم این درونی ریش ریشم را. در قفای چشمکی زندان که همچون چشمکی سوزند بود، از تمام چهره ها یک چهره گل چهره را من دیده بودم. از تمام چهره ها یک چهره گل چهره را بوسیده بودم. بوسه ام در چشمک زندان نمی گنجید.